اگه این چند روزم مثل من اخبار یوتیوب فارسی رو دنبال کرده باشین، حتما به گوشتون خورده که یوتیوب اومده سیستم مانیتیزیشنش رو یه جوری تغییر داده که فقط پول واسه اون تبلیغای پخش میشه که دقیقاً برای همون محلی که براش تعیین شده پخش بشه. به خاطر همین ایرانی‌ها که حالا با VPN یوتیوب رو تماشا میکنن، حالا هلند، آمریکا یا هر کشور دیگه، آگهی‌های اون کشوری که دیگه براشون پخش میشه یوتیوب دیگه میفهمه و جلوی اینا رو میگیره. که خب از لحاظ اخلاقی هم نگاه کنیم، بالاخره نمیخواد پول از دهنده ها که منبع درآمد اصلی یوتیوب هدر بره دیگه، و خب با اون خیلی نمیشه بحث کرد. منتها من یه چیزی که دیدم اینه که کسایی که به این مسئله همش دارن ریاکشن میدن، کسایی هستن که اوردی درآمد یوتیوب رو شروع کردن و خودشون کریئتورن و هزاران فالوور و سابسکرایبر دارن و از دید خودشون دارن به این مسئله نگاه میکنن. چیزی که من حس کردم وجود نداشت، یه ویدیو از دید آدمی مثل من بود که هنوز یوتیوب رو شروع نکرده درست حسابی، تازه بخواد یاد بگیره، داره کاراشو میکنه، یه سری دوربین و تجهیزات و اینا گرفته، داره ادیت یاد میگیره، داره اینجور کارا رو میکنه و من هنوز میخوام یه مسیر خیلی طولانی رو در مقابل خودم تصور کنم که میخوام برم بهش برسم. حالا با این اوضاعی که پیش اومده، آیا واقعا هنوز ارزششو داره که آدم بخواد وقت و سرمایه و زندگیشو یه جورایی بذاره روی این مسئله که مثلا بخواد یوتیوبر بشه یا حالا یه روزی به این مرحله برسه؟ احتمالا اون کسایی که همین الان کریئتورای شناخته شده ای هستن، جوابشون به این سوال مشخصه که ما ادامه میدیم و نمیدونم میسازیم و فلان و فلان. ولی خب از دیدگاه آدمی مثل من چی؟ من وقتی میخوام تصمیم بگیرم سعی میکنم راجع به همه چیز فکر کنم، نمیدونم همه چیز رو از قبل پیش بینی کنم. برای یوتیوب هم همینطور بود. وقتی که میخواستم یوتیوب رو شروع کنم، تو فکرم این بود که خب اولا راجع به چی بسازم و اینکه فارسی بسازم، انگلیسی بسازم، مخاطبش چجوریه. و خب با اینکه من انتخابم اون موقع کردم و اینجوری بود که خب من فارسی میسازم، ولی الان دوباره این بحث داغ شده، حتی برای کریئتورهای خیلی شناخته شده تر که واقعا باید کانتنت انگلیسی ساخت دیگه، فارسی ساخت، چیکار باید کرد؟ یه خوبی حرف زدن از دیدگاه من اینه که اولا هیچ اهمیتی نداره من چی میگم. یعنی اولا که فکر کنم در حال حاضر من 2 چنل دارم، 7 تا سابسکرایبر اینور، 7 تا سابسکرایبر اونور، 2-3 تاشم که میدونم مشترکه، کلا یه 5-6 نفری هستن که کلا این ویدیو رو میبینن. به خاطر این من هر چی دلم بخواد میتونم بگم، نظرمو لازمی سانسور کنم تا کسی ناراحت بشه یا نه، چون اصلا کسی منو نمیشناسه. حالا از دیدگاه یه آدمی که حرفش زیاد مهم نیست تو این فضا و کسی که میخواد تازه شروع کنه و داره از پایین به بالا نگاه میکنه یه جورایی، آیا دیگه دیر شده، دیگه نمیشه وارد یوتیوب شد و این حرفا؟ با اینکه من تو این موقعیتم و اینا، ولی حرفی که واقعا بهش اعتقاد دارم و میخوام بگم و اون اینه که یوتیوب فارسی هنوز حتی شروع هم نشده، چه برسه که بخواد تموم بشه. حالا بهتون میگم دلیلش چیه، الان بهتون ثابت میکنم. ببین شما 2 تا آرگومنت میتونید داشته باشین، یکی که یوتیوب تموم شده و رفته پی کارش، یا اینکه نه هنوز خیلی فرصت هست. بذاریم از اصل شروع یوتیوب براتون مثال بزنم. یوتیوب خب توی آمریکا باز شده و اول برای کشورهای انگلیسی زبون بوده. خب اولش با ویدیوهای رندوم اینا ملت شروع کردن و بعد شروع شده یه سری کریئتورها شناخته شدن تو زمینه‌های مختلف و بعد یه سری آدم پیرو اونها اومدن توی کار. دقیقاً مثل وارد شدن به یه مارکت. اونایی که بیت کوین رو اول مثلا زیر $100 خریدن، همون کسایی که اول یوتیوب رو راه اندازی کردن. خب اگه بخوام در مورد اشباع شدن فضا بگیم، دیگه از یوتیوب انگلیسی زبان که اشباع شده تر که نیست. میلیاردها ویو هر روز زده میشه و کل مردم دنیا میبینن و هر جوری هم نگاه کنیم مقیاسش اصلا با یوتیوب فارسی زبان قابل مقایسه نیست. یه چیزی که توی یوتیوب اون موقع بود این بود که گفتم اول با ویدیوهای رندوم، ویدیوهای فان، همون ویدیوهایی که ما ملت بلوتوث میکردن و اینجور چیزا توی یوتیوب اومد. موج بعدی کسایی بودن که اولین نسلی بودن که حاضر بودن، یک، اولا دوربین داشتن و دو اینکه حاضر بودن برن جلوی دوربین. که خب این نسل اول کیا میشن گیمرها، میشن اون کسایی که با تکنولوژی سر و کار دارن، اون کسایی که کار تبلیغات، کار فیلم برداری عروسی و فلان و اینا میکردن و اونا کسایی بودن که زودتر شروع کردن و اون موج اولیه و اون استقبال بی سابقه اولیه رو گرفتن، اون منفعتشو بردن، دوباره یه قدم خودشونو بزرگتر کردن، دوباره گرفتن و دوباره بردن جلو. مثال میگم در مورد چنل‌های دوربین. خب هزاران چنل در مورد دوربین هست. یه دوربین جدید که معرفی میشه، خود اون کارخونه شاید به صدها نفر بفرسته تا زودتر نقدش کنن، بررسی کنن و ویدیوهاشون رو وقتی امبارگو برداشته میشه توی لحظه همشو آپلود میکنن. دیدین که مثلا یه دوربین و 100 تا ویدیو ازش میاد. اون یوتیوبرای لگسی مثلا تونی نورتروپ یا مثلا پیتر مکینر یا هاپویا یا نمیدونم فلان، خب اینا وقتی که اومدن اول کارو شروع کردن، خب اون حجم اولیه ویو رو گرفتن
و چون کسی دیگه ای نبوده خیلی توجه زیادی بهشون شده. خب و این توجه زیاد بیشتر علاوه بر اینکه هوشمندی و کار سخت و همه ایناشون بوده، ولی این توجه خیلی زیاد یه دلیل دیگه هم این بوده که اینا خیلی زود وارد این مارکت شدن. خب مثلا همین پیتر مکینان که علاوه کنم 5-6 میلیون سابسکرایبر داره، ویوهای محبوب ترین ویدیوهای 2-3 سال اخیرش شاید از ضعیف ترین ویدیوهای مثلا قبل از 2020ش کمتر ویو بخوره. کلا یوتیوب چیزش عوض شده، بازارش خیلی بزرگتر شده. ولی مسئله که هست اینه که این آدما همچنان اون تاپ هستند و همیشه بهترین اسپانسرها، بهترین دوربین‌ها، بهترین تجهیزات رو دریافت میکنن. خب حالا اگه یه کسی الان توی مثلا فضای انگلیسی زبون بخواد راجع به دوربین ویدیو بسازه و اینجوری باشه که بعد بگیم از سال 2020 2022 به بعد دیگه هیچکی نمیتونه وارد این مسئله بشه، که به خاطر اینکه نه دیگه ویوها مثل قبل، نه سابسکرایبرها مثل قبل. الان هیچ کسی نیستش که چنل راجع به دوربین و عکاسی بسازه و من 5-6 میلیون سابسکرایبر بگیره، به خاطر اینکه الان دوران عوض شده. ولی خب وقتی تو همین دوران تاریک و فلان اینام که حالا من در مورد چنل‌های دوربین مثال زدم که دیگه خیلی اشباع شده و اون آدمای گنده شناخته شدن و شرکت‌های بزرگ آدما و سفیراشون رو شناختن و ولی همین الان توی 2-3 سال اخیر می‌بینیم که کلی دوباره چنل یوتیوب اومده که راجع به دوربینه و با دید جدید، و درسته با اینکه اینها اون سابسکرایبر رو ندارن، اون ویو رو ندارن، ولی همچنان به عنوان یک کریئتور اون اقتصادی که حول خودشون شکل میدن همچنان میتونه زندگیشون رو تامین کنه. و اینجوری نیستش که حتما بخوان اون قبلی ها رو شکست بدن. خب یعنی میخوام بگم وقتی آدمای بیشتری یوتیوب رو میبینن، سلیقه‌های متنوع‌تری هم اونجا درخواست دارن و چیزای متنوع‌تری میخوان ببینن، و به خاطر همین آدما هر مدل ویدئویی که بسازن میتونه مخاطب خودش رو پیدا کنه. پس میخوام بگم دیگه فضای فارسی که از فضای انگلیسی که اشباع شده تر نیست، ولی همچنان اون کسایی که تازه میان وارد فضا میشن جای خودشون رو پیدا میکنن. خب این یه مسئله. این واسه کسایی بودش که میگفتن دیگه دیر شده و تموم شده و فلان. حالا اگه هنوز فکر نمیکنین دیر نشده و شروع نشده و فلان اینا که هیچ. حالا بریم ایران. خب ایران چجوری شروع شد؟ ایران دوباره نسل اول یوتیوبا، ویدیوهای یوتیوب همون ویدیوهای بلوتوثی و بامزه و اینا بود. بعد یه سری آدم که اول دوربین داشتن، گیمرها، نمیدونم عکاسا، فیلمبردارا، اینا اولین کسایی بودن که وارد فضای یوتیوب فارسی شدن. و با وجود فیلتر و سانسور و فلان و همه اینها همچنان این فضا رو تونستن زنده نگه دارن. اما با احترام به همه این کریئتورها و همه این چیزها، به نظر من یوتیوب فارسی هنوز شروع هم نشده. به چند دلیل. دلیل اول که من دلیل بین‌المللیشو مثال زدم. خب ویدیوهای انگلیسی هر اتفاقی که اونجا بیفته بعدش میاد اینجا دیگه. بالاخره اونور بعد یه مستر بیستی به وجود بیاد که اینور تو ایران همه اسکیشو برن دیگه. میخوام بگم ما همیشه از یه جهاتی 99% دنبال روی اون چیزی هستیم که تو دنیا داره اتفاق میفته. به خاطر میخوام بگم این چیزی که تو فضای یوتیوب هست این جای کسی رو محدود نمیکنه. و همونطور که مثال زدم در مورد یوتیوبرهای خارجی، این که مثلا حالا تونی نورتروپ یا مثلا پیتر مکینن یا MKBHD یا نمیدونم فلان یا مستر بیست یا پیودیپای یا حالا همه اینا چون بیشترین سابسکرایبر رو دارن، لزومی نداره که با استعدادترین هم باشن. اینا صرفا زودتر وارد اون مارکت شدن، نه اینکه استعدادی نداشته باشن. من قصد بی احترامی به هیچ کسی رو ندارم، ولی میخوام بگم که خیلی عوامل متعدد هست که یه یوتیوبر رو تبدیل میکنه به یه یوتیوبر. حتی تو بحث درآمد، یعنی شما همین چنل‌های معروف وقتی یه ویدیو میسازن که راجع به درآمدشون صحبت میکنن، بلا استثنا همشون نگاه کنید درآمدی که از ویدیو یوتیوب میگیرن شاید رنک 4 یا 5 درآمدشون باشه. یعنی بقیه چیزا که هست براشون خیلی درآمد بیشتری داره، مثل اسپانسر، مثل حالا کورس یا حالا اون سرویسایی که خودشون به عنوان شخصی با سابسکرایبرشون ارائه میدن. گفتم حالا میرسیم به ایران. خب ایران با احترام به همه کریئتورها، اینهایی که ما الان داریم میبینیم شاید موفق ترین ها باشن در حال حاضر، ولی ما هممون میدونیم که اینا با استعدادترین ها نیستن. خب ما الان خیلی خواننده داریم، ولی وقتی آدم یه بار صدای هایده رو میشنوه میفهمه که آقا استعداد خوانندگی اینه. شاید هم بتونن خواننده شن با کلیپ و موزیک و میکاپ و فلان اینا، ولی اون استعداده هنوز من تو یوتیوب فارسی ندیدم که بگیم آقا این کریئتوره. این نسل جدید یوتیوب که شما دارین تو چنل انگلیسی میبینین که ویدیوهای متفاوته و سبک سینمایی داره و فلان، خب رو سنگ بنایی بنا شده که همین یوتیوبرهای قدیمی تر اینو بنا کردن. پس یه جورایی میخوام بگم هیچکس جای اون یکی رو تنگ نکرده. مسئله بعدی که تو ایران هست اینه که ارزش تخمی پول ماست که
دو تا مسئله رو ایجاد میکنه. یکی این که شما وقتی همون درآمد یوتیوب دلاری بهت برسه، تازه غضنفر هم اون وسط میذاره تو جیبش واسطه و نمیدونم فلان و اینا، انقدر این اختلاف ارزش سطح پول وجود داره که شما با همون درآمد دلاریت هم میتونی اشغال کنی و اصلا کلا لازم نیست هیچ کار دیگه انجام بدی. دیگه بقیه چیزا میشه یه پلاس، مثلا یه چیز اضافه مازاد بر سازمان، وگرنه همون درآمد یوتیوب کافیه. و مسئله بعدی اینه که تولید محتوا خودش خرج داره. دوربین، تجهیزات ادیت، صدا، فلان، تشکیلات، اینا همش خرج داره. و تو ایران با اون ارزش پول شما خیلی باید برنامه‌ریزی کنی تا بتونی دوربین بخری یا فلان بخری. به خاطر همین اونایی که زودتر وارد شدن، اونا تونستن اولین موج درآمد بگیرن، دلار رو در بیارن، بعد برن دوباره خرج کنن، دوباره تجهیزاتشون بهتر بشه. و همینطور شده شما می‌بینید یه اختلاف سطحی به وجود اومده بین اون کریئتورهای معروف که مثلا سطحشون از این کاره و کسایی که تازه میخوان شروع کنن. پس هی اونا ویدیو بیشتر ساختن، هی پول بیشتری گرفتن، هی خودشون رو پیشرفت دادن، هی رفتن بالاتر. خب حالا که الان اقتصاد خراب شده، دیگه کار تمومه تو ایران. اینو دوباره مرجع میزنن به همون قسمت قبلی. اون کسایی که این پولو، مثلا همون گیمرایی که پول ویو رو گرفتن و فقط خرج در و دکور و عشق و حال و نمیدونم فلان و اینا کردن و کیسشون نمیدونم هفت رنگ باشه و نمیدونم فلان و اینا، خب اونا احتمالا الان چالش بیشتری دارن، به خاطر اینکه نتونستن چیزی برای خودشون ذخیره کنن واسه همچین روزی. به خاطر اینکه شما وقتی به صحبت یوتیوبر انگلیسی گوش میدین که درآمد دارن، همون اونا خیلی زودتر از درآمد یوتیوب دست شستن و رفتن سراغ درآمدهای دیگه. به خاطر همین میخوام بگم شاید این اتفاقی که افتاد باعث بشه که دوباره یه ذره شرایط مساعدتر بشه تا اون آدمایی که واقعا استعداد دارن و یه حرف نو میخوان بزنن صداشون شنیده بشه. و یه حرف هم که قبل از حرف آخرم میخواستم در مورد این مسئله بزنم، اونم بحث فیلترینگ یوتیوبه. خب آخه ما تا کی میخوایم همینجوری لنگون بریم جلو؟ این دندون لقو تا کی میخوایم بکنیم؟ خب اگه یوتیوب فیلتر نباشه، الان 1000 تا فکر شکل گرفته که او یوتیوب فیلتر نباشه، اون یارو کریئتوره میگه که من دیگه پول در نمیارم فلان نمیدونم چیه. ولی اصلا واقعیت ماجرا رو نگاه کنین، همونایی هم که الان خودشون کریئتورن، اصلا چرا باید تو که تو ایران زحمت میکشی ویدیو میسازی، چرا باید یه غضنفری اون وسط پول واسطه گری بگیره؟ چرا تو نباید حساب بانکی تو شخصا بتونی بدی به گوگل؟ که یوتیوبر به عنوان یک کار یا شغل باشه و اقتصاد خودشو داشته باشه، خب این مشکلش چیه؟ حالا میدونی از این چی باعث میشه؟ این همین ابری بودن فضای یوتیوب ایران باعث شده که یه سری آدم هم از اونور از صدا و سیما و جای دیگه بخزن بیان تو یوتیوب و بیان بگن که آره ما داریم کانتنت خودمون رو میسازیم و یوتیوب و فلان و بیسار. و شاید این مسئله باعث بشه که اینجور آدما مجبورشن مشخصا صحبت کنن که واقعا پول از کجا در میان. آیا واقعا این پول از هواداراشون بهشون میرسه، حالا مستقیم یا غیر مستقیم، یا که پول از جای دیگه میرسه، از جیب مردم زده میشه و میاد تو جیب اینا. در انتهای روز اگه بخوام سرتون رو در نیارم و حرفمو جمع کنم، من دارم از دید خودم نگاه میکنم، شما همتون دارین از دید خودتون به ماجرا نگاه میکنید. من این سری کریئتور موفق میبینم که اینا به نسبت بقیه موفقن، به نسبت کاری که میشه بیرون داد هنوز کار خاصی نکردن. پس یعنی هنوز به نظر من خیلی جا هست جلوتر برای پیشرفت کردن و جلوتر رفتن. و بعد مسئله بعدی اینه که خب فارسی زبون منه. من اگه بخوام انگلیسی صحبت کنم، انگلیسی رو من سر چیا بیشتر یاد گرفتم؟ سر درس و مشق و کار و نمیدونم چارت و همش باید راجع به چیزا صحبت کنم، راجع به اتفاقا صحبت کنم، همش باید ریاکت باشه. اگه بخوام حرف دلمو بزنم، اون حرفی که از جون من بیاد بیرون، خب من دیگه زبون دیگه ای ندارم که حرف بزنم. بخاطر این با اینکه من الان شاید فکر کنم اوکی من الان تو کانادا و باید پول در بیارم و فلان کنم و بیسار و بعد کانتنت بسازم و با این حال باز من میبینم اگه من نتونم اون بهترین خروجی خودم رو ارائه بدم، خب چه فایده ای داره دیگه؟ کما اون که همون یوتیوبرایی هم که الان مطرح شدن، اگه اون اول میخواستن به این 2 تا 4 تا فکر کنن، شاید اصلا به این مرحله نمیرسیدن. پس من نمیدونم واقعا چی میشه، نمیدونم چه اتفاقی میفته. صرفا از روند جهانی میبینم که آقا یوتیوب بلاک نشده و تموم نشده. مسئله بعد این که درآمدزایی فقط مربوط به ویو نیست. و مسئله آخر اینه که آقا اصلا اینا رو بیان نگاه کنید، اصلا چرا باید فیلتر باشه؟ یه دست این محدودیت‌های مزخرف رو بذاریم کنار. اولا اینکه شما بتونی بری یه دوربین خوب از نمایندگیش بخری. خب اگه کردیت کارت داشته باشی یا هر چیزی بتونی بری قسطی بخری. وقتی دوربین زیاد باشه تو بازار در دسترس باشه، اون موقع دست دوم ارزشش میاد پایین‌تر، شما میتونی بری دوربین دست دوم بخری. خب
بعد از اون طرف اگر شما بیای حرفتو بزنی، اگه اینترنت دیگه اینقدر محدود و بسته و نمیدونم فلان و تشکیلات و اینا نباشه، شما یوتیوب میتونید تو خیلی جاهای بیشتری از زندگی داخل کنی. میتونی موقع صبحونه ازش استفاده کنی، میتونی نرمش صبحگاهی انجام بدی، میتونی موقع غذا خوردن نگاه کنی، میتونی باهاش سرگرم بشی، بخندی، اطلاعات بگیری، هر کاری باهاش انجام بدی. ولی من خودم یادم وقتی ایران بودم، مثلا به خاطر خط بستم یا حجم خونه اینترنت که محدود بود یا فلان اینا، نمی‌دونستم اونجوری از یوتیوب استفاده کنم. حالا شما فکر کن یه فضای آزادی باشه، شما هر موقع دلت بخواد میتونی یوتیوب نگاه کنی، هر ویدئویی دلت بخواد میتونی بسازی. تجهیزات و مانیتیزیشن و فلان این بساطا نیست. به علاوه شما میتونی با سابسکرایبرات مستقیم در ارتباط باشی، حالا اون چیزایی که الان هست مثل پیتریون یا مثلا چیزای دیگه. خب وقتی همه این راه‌ها رو میبینم، من الان کمترین دلیلو دارم تا بخوام استرس بکشم واسه یه همچین چیزایی که خیلی رو حواس. من چیزی که میدونم که حرف خودمه، کاری که خودم میخوام انجام بدمه و اون چیزی که میخوام بیرون بدم و آپلود کنم. دلیل اصلی هم که این ویدیو ساختم این بود که این فکرایی که همش تو ذهنم داشت میچرخید و یه جوری بزنم بدم بیرون و دیگه بعدش برم سراغ ادامه ویدیو ساختن. در مورد خودم هم بگم که من یه مدت چند تا ویدیو 2-3 تا ساختم، بعد یه چند تا ویدیو هم آماده کردم که بسازم. اتفاقا یه ایونت رفتم که توش کلی کریئتورها از تورنتو بودن و اینا. ولی خب بعدش این مسائل پیش اومد، درگیر جابجایی بودم، اتاقم عوض کردم، دنبال کار بودم، هنوزم هستم و ولی سعی می‌کنم با ویدیوهای ساده‌تر و تقویت ماسل مموری یه جورایی این مسیر رو ادامه بدم. حتی یه جورایی شاید انگیزم بیشترم شد، بخاطر اینکه اگر که چند نفر دیگه از این مسئله دل سرد شده باشن شاید این موقعیتی برای من باشه. سرتون درد نمیارم. امیدوارم روز خوبی داشته باشین، نگران این چیزام نباشین. اگه دوست داشتید سابسکرایب و لایک کنید. من خود برای اینکه معذبتون کنم یه چند ثانیه به دوربین خیره میشم و بعدش میرم. لایک، سابسکرایب. بله خب دیگه، خداحافظ شما.